حالی صبر کن. من الان مطمئن شدم که تو بچه رو از من میگیری. تو فقط سلامتی بچه رو میخواستی. من همه چی رو فهمیدم. چرا داری چرت و پرت میگی دختر؟ کی این حرفا رو بهت زده؟ چرا اینجوری میدوی آخه؟ اگه خدایی نکرده اتفاقی میافتاد چی؟ چرا باید چرت و پرت بگم؟ این فکر حقیقت داره. تو داری منو فریب میدی. حالی لطفا مسخره بازی در نیار. تو به خاطر من اینجا نیومدی. تو فقط اومدی بفهمی بچه کی به دنیا میاد. اصلا چه عجله ای داری؟ زنمو بهم گفته بود